در این بخش من میخوام به ارتباط گفتگوهای وین و این بازی موزیانه‌ای که ولادیمیر پوتین با خامنه‌ای کرده که خامنه‌ای را بسیار در تنگنای بزرگی قرار داده و بسیار بسیار این کارش موزیانه و زیرکانه بوده و که الان بهش میپرزیم. ببینید در وین الان همونطور که گفتم دو گروه از طرف جمهوری اسلامی هستن. یک گروه گروه ابراهیم رئیسیه که اصولا اومده برای پول خوردن. یعنی همونطور که ابراهیم رئیسی علنا گفتهش به خامنه ای که ممنونم از این نعمتی که شما به من دادید، یعنی نعمت یعنی کیسه پول که واقعا متشکر میکنم. همین صحبت ها در تنفیذش بسم گفت. این اومدن برای خوردن. منطقه اومدن دیدن خزانه خالیه، هیچی توش نیست. هر پول دیگه هم از چین و دیگه غیره داره میرسه، مستقیم داره تزریق میشه به سپاه برای برنامه های موشکی و غیره. بنابراین پولی برای خوردن نیست. خب از کجا دیگه میشه پول تامین کرد؟ تنها جایی که بشه پول گرفت، یه مدتی پول از کره و ژاپن و اینا پول نفت میشه گرفت. هیچ جای دیگه نیستش که پول بشه تامین کرد. هیچ کجای این پول هم که قرار برسه ابراهیم رئیسی به مردم تخصیص نداده. یعنی بودجه که نوشتن کلن بودجه قرار از جیب خود مردم تامین بشه. هیچ پولی از نفت و غیره پیش بینی نشده. اگر هم پیش بینی شده باشه قبل از اینکه بخواد به واقعا به صندوق کشور ریخته بشه خورده میشه میره. همونطور که دیدید در افشاگری های اخیر اصلا براشون مهم نیست. حالا دلایلش هم در وقت خودش توضیح خواهم داد که خامنه ای کلا مجوز دزدی رو به طور کلی در کشور صادر کرده، در ابعاد مختلف نه فقط در سخنرانی آخرش قانون گذاشته و با این قوانین به کلی این رئیس جمهور و وزیر خارجه و تمام این سازمان ها و ارگان ها و دیگه تمام کشور رو خواهند چاپید. تازه از این به بعد شروع میشه به نظر من. ببینید الان در وین این گروه رئیسی دنبال پوله، اما رئیس اینا که خامنه ای باشه مخالف بازگشت به برجام. چرا؟ چون اولا مطمئنه که اگر برگرده به برجام، اونجور که اینا میگفتن ما برجام رو آتیش میزنیم اگر ترامپ پاره بکنه که نکرد و الان دارن به صحبت از مذاکره میکنن، 100% خامنه ای دوباره زایم میشه و کم میاره. و همین در سخنرانی آخرش، مثلا شما خیال بکنین چند ماه پیش در آخرین سخنرانی که برای حسن روحانی داشت در حضور هیئت حسن روحانی گفت که شما بزرگترین اشتباهتون این بود که به آمریکا اعتماد کردید. الان خود رئیسی در مرز اینه که اعتماد بکنه و این اعتماد فقط اعتماده، چون اونا هیچ تضمینی ندادن و نمیتونن بدن که دوباره آمریکا خارج نشه از برجام. و در واقع رئیسی با این کار، با این بازگشت به برجام، اولین کسی رو که واقعا به بدترین نفع ضایع خواهد کرد و اینجور که خودش گفت لجن پراکنی، رئیسی بزرگترین لجن رو برمی‌داره میکنه تو صورت خود خامنه ای، خود خامنه ای خواهد بود. خامنه ای بزرگتر از هر کسی ضایع میشه، چون اولا این پولا پولی نیست، یعنی پولی نیستش که اینا بتونن مثلا سالها باش سلاح بسازن سرکوب بکنن. یه پول محدودیه که چند ماه هم بیشتر نمیتونه دوام بیاره، چون همه در دنیا میدونن که اول آخر بایدن در آمریکا سیاست رو جوری جلو برده که ادمنستریشن بعدی و دفتر بعدی و رئیس جمهور بعدی و حتی قبل از اون، یعنی الان کنگره دست خود دموکرات ها و همپیمانان بایدن، اتفاقی نمیفته، ولی انتخابات چند ماه دیگه امکان داره این شرایط رو بده که کلن حتی کنگره و سنا دست در دست هم قوانین بذارن که مجبور بکنن بایدن رو اصلا خارج بشه، به جز اینکه خود بایدن هم سرنوشتش نامعلومه. یعنی همه تقریبا در دنیا مطمئنن که این موقتی خواهد بود. حالا اما روسیه اینجا چه نقشی داره؟ ببین همونطور که قبلا هم گفتم روسیه نیاز داره که فعلا با شرایطی که در اوکراین پیش اومده این معاهده واقعا انجام نشه. اما خود روسیه نمیتونه مستقیم کارشکنی بکنه. چیکار میکنه؟ روسیه میاد خامنه ای رو در موقعیتی قرار میده که نتونه قبول بکنه شرایط رو. ببینید از مدتی پیش نماینده روسیه در سازمان های بین المللی در وین شده طرف گفتگو از طرف رژیم و جمهوری اسلامی با آمریکا، آقای اولیانوف. آقای اولیانوف به خوبی مذاکرات رو پیش برده. و اما مذاکرات چجوری پیش برده؟ مذاکرات رو در جهت منافع غربی ها و آمریکا پیش برده. یعنی چی؟ چیزی که خامنه‌ای نمیتونه قبول بکنه. قوانین حقوق بشری. با وجود اینکه حالا تو طرف آمریکایی هم که راب ملیه یک آشغال به تمام معناست، اون هم میخواد به رژیم باج بده. اما خود اولیانوف داره شرایط رو جوری پیش میبره که
خامنه‌ای با قبول این قرارداد و این بازگشت به برجام، اولین کسی رو که ضایع میکنه و از طرفداراش کم میکنه و ریزش میکنه خودشه. چیکار کرده روسیه؟ روسیه به طرز زیرکانه بازی رو جوری پیش برده که خامنه‌ای رو بذاره در تنگنایی که این رو قبول نکنه. چرا؟ همونطور که گفتم یکی از اهرم‌های فشاری که روسیه میتونه از اوکراین خارج بشه و اگر جنگ رو شروع بکنه باید یه دستاویزی داشته باشه که بتونه اگه نیاز باشه خارج بشه، خود همین وین هست و اصولا اینکه روسیه الان شده قیم ایران و سرور ایران، همونطور که خامنه ای بارها میگه نگاه به شرق بکنید، یعنی ما سیاستمون نگاه به شرقه، یعنی ما ولی نعمتمون روسیه و چینه. بنابراین پوتین چیکار میکنه؟ به طرز زیرکانه‌ای میاد مذاکرات رو جوری جلو میبره که هنوز که هنوزه رژیم به طرز احمقانه‌ای مستقیم نرفته با آمریکا مذاکره بکنه که خودش بتونه امتیازی بگیره و جوری جا کار رو جلو ببره که مثلا خامنه‌ای بتونه قبول بکنه. به جای اون اولیانوف مذاکره میکنه از طرف رژیم با آمریکا و کار رو جوری جلو میبره که خامنه‌ای نتونه این رو قبول بکنه. الان این دو دستگی شدیدی که به وجود اومده در تیم رژیم، شما خیال بکنید امیر عبداللهیان میاد میگه که آقا مذاکرات میتونه به نتیجه برسه، اون یکی میاد مقام رژیم میاد میگه اینه، اروپایی‌ها بیش از هر کسی دنبال اینن که این قرارداد به نتیجه برسه و پیوند بخوره. در آینده بیشتر توضیح خواهم داد. اما هدف پوتین چیه؟ که اگر وارد اوکراین شد و جنگ در گرفت که احتمالاً در میگیره، نیاز به یک سری اهرم، یک جای گفتگو دیپلماتیک داره که بتونه خارج بشه، بتونه چیزهای معامله بکنه با آمریکا یا غرب. و وین کارت رژیم که اصولا علی خامنه‌ای اعلام کرده عملا و اساسا که نوکر پوتینه و اصولا مردم ایران رو برده روسیه و چین کرده، بتونه از این طریق مشکل خودش رو حل بکنه، فشار بیاره اگه لازم باشه، خیلی کارا میتونه بکنه با نبودن یک پیمان بین خامنه‌ای و غرب. بنابراین بازی که پوتین در آورده در وین، این دو دستگی که ایجاد کرده، اصلا کار پوتینه، این کار ولادیمیر پوتینه. یعنی شما می‌بینی نماینده رئیس یه چیزی میگه، رئیس شورای امنیت ملی مخالفش حرف میزنه، از اون طرف نماینده خامنه‌ای در سپاه همین امروز میاد صحبت میکنه که آقا ایستادگی بکنید، کوتاه نیایید. یعنی دارید میبینید خامنه‌ای و رئیسی همونطور که قبلا گفتم به شما به گلوی هم میفتن، میخوان گلوی همدیگر لتو پار بکنن، کار داره به اونجا میکشه و تازه شروع داستانه، از این بعد تازه بیشتر هم خواهد شد. و اینها همه کار ولادیمیر پوتینه و ولادیمیر پوتین به خوبی از یک رهبر بیچیز و ناچیز نهایت استفاده میبره. یعنی این یکی از جنبه‌های قدرت پوتینه، یعنی آدمی که فقط به ملت خودش وفاداره، به هیچ کسی دیگه تو دنیا اصلا مهم نی براش و با فرهنگ مردم خودش کار میکنه. حالا یه سری صحبت از اینه که آقا دموکراسی نیست، خیلی چیزا نیست، نیست، اما ملت خودش رو اینا میخوان. ببینید هیچ کس نمیتونه ملت افغانستان رو مجبور به دموکراسی بکنه، همونطور که دیدید یک شبه فرو ریخت. باید چیزی باشه که ملت خودش اونو میخوان و ملت ما هم در ایران دنبال چیزی هستن که قطعاً علی خامنه‌ای نیست. برای همینه که شعار میدن که آقا باید کفن بکنیم اینا، کلا باید کفن بکنیم. یعنی چی؟ باید کلا نباشن دیگه، وجود نداشته باشن در ایران، که این اتفاق خواهد افتاد چون ملت میخواد. اما پوتین پیشروی خواهد کرد. چرا؟ چون ملتش عموماً این رو میخوان، پوتین رو میخوان و پوتین هم نمیتونه عقب نشینی بکنه. همونطور که در بخش دیگه توضیح دادم ناچار جلو بره، از تمامی ابزارها استفاده میکنه، از جمله علی خامنه‌ای رو زیر پاش لگد بخواد بکنه میکنه، اما پوتین نمیتونه تخریب بشه و عقب نشینی بکنه. بنابراین این بازی قایم موشک که میبینید زیرکانه توسط ولادیمیر پوتین طراحی شده و نمایندش در وین داره این کار رو جلو میبره.